بگیر سر خود بود سیمه خود کلا رو بشید اضافه کنم بگیر اورا بعد نشستی بایشه نشستی بایشه بلاجه یک دو سه شام خودش میگه بگو خود اونا مگه اونا قیسی کیسار ما اسمای تمام بخورات بروز دنیا گروه آبگیری میکنیم بعضی قسمت ها با آبمونه آب مازاد و اینجوری با دستگاه اتوماتیک میریزیم توز دوباره دستگاه آبگیری میکنه اینا رو این آب مازاد دستگاه اتوماتیک بقول اورا بوق پایینی دستگاه که دیگه گروه آب نداره این هم مشکل داریم